یکم از شلوغی‌های JBR هم ببینیم که منطقه پرطرفدار توریستی که صبح و ظهر و شب نداره و همیشه شلوغه. این هم دبی آیس که شبا چراغاشو روشن میکنه و نوراشو عوض میکنه. این هم هتل پر ماشین و ترافیک شدید تا اون ته. یعنی وقتی که رانندگی میکنی بخوای از اینجا نجات پیدا کنی در حین رانندگی باید خیلی صبور باشی، خیلی صبور. واقعا شلوغه و خیلی وقتی که رانندگی میکنی کلافه کننده است. بلا بلا که اکثرا میان اینجا برای رقص و به هر حال مشروب و این داستانهای بار ساحلیه. و این خیابون هم که کلن مغازه های برند ریور آیلند و تا انتها که میریم همینطور هم که برجای اطرافه و اینکه این بلاروز بوتیک جا موجیه موجی کافه های قشنگی داره. اون میره به سمت ساحل که الان ما حوصله ساحل رفتن ندارم، من برم و کار دارم که اومدم بیرون، میخوام برم اکسچنج و اینکه ولی گفتم توی مسیر فیلمم بگیرم. Pavilion at the beach, Lagos. اینجا هم قراره که تازه افتتاح بشه. 7 خان رستوران. حالا ممکنه ایرانی باشه، I don't know. ادامه همون ترافیک هست که گفتم که حالا این بنده خداها باید صبر کنن چون اونور یه چراغ قرمزه که در حد چراغ خوابه و یه عالم ورودی ماشینای مختلف از 2 تا خیابون که راه در رو هم ندارن. همشون در نهایت باید از یه جا خارج بشن. در نتیجه باید خیلی صبور باشن که بتونن از این خیابونا عبور کنن و ریلکس بشینن تو ماشینای قشنگشون و منتظر بمونن تا برسن. حالا یه ذره هم میتونید لامبورگینی ببینید این وسط، رنگ‌های مختلفشو که اینجا معمولا میذارن. فراری
لوتوس. و این هم یک لامبورگینی دیگر که خیلی خوشگلن و این هم رنگ شدن دبی آیز که شبا همه رنگا و خوشگلی های خودش رو رو میکنه. اینجا رنت کاره که اون ماشینایی که دیدید رو میتونید رنت کنید. همچنان ترافیک و آدیداس و برندهای دوست داشتنی. رستورانایی که تا دیر وقت بازن و پنجشنبه امارات که همه که دیده میشه. بالمن اینجا هم یه شهر بازی که بامزه است و جذابه. هم بچه ها میرن هم بزرگا میرن چون که خرسا و اینا میشه راحت برنده شد با یه ذره بازی کردن. مثل ایران هم نیست که از این خرس گنده ها برنده نشی. واقعا با یکم بازی کردن میتونی همچین چیز با نمکی رو برنده بشی. و همچنان ترافیک Thank you. که از این عطر رو که همه جا سمپله شده. از ترافیک زیبای JBR لذت ببرید. یعنی اینجا اصلا ماشین نباید بیاری بیرون، واقعا اون واقعا کلافه کننده است، به خصوص تایم ساعت 8 اینطورا که دیگه بسیار شلوغ میشه. بسنبادی برندی که دوستش دارم واقعا برای حمام و اسپا و اینا. ویکتوریا سیکرت اتفاقا ویکتوریا سیکرت هم باید یه سر بزنم. اون که ساحله همونطور که میدونید قبلا رفتیم گذاشتم. این فیلم در اواخر سال 2024 داره گرفته میشه. هم یه 2 روز دیگه و نوامبر تموم میشه، نوامبر، و دیگه کم کم هم که نزدیک ژانویه داریم میشیم. تازه به نظر من امروز یکم خلوت‌ترم هست تقریبا. پس فردا خیلی شلوغ میشه. امروز پنجشنبه است ولی شنبه یک شنبه ها که دیگه اصلا اینجا قشنگ پلاک به پلاک ماشین با میسته. بریم اون ور خیابون دیگه. کم کم دارن از این کارا میکنن
البته که خب به خاطر روز ملی امارات هم هست نوریایی که میبینید. No, thank you. Thank you. No.